به نام خدا. درود بر شما دوستان عزیز. استاد ایتوش هستم. 100% با این قضیه مواجه شده که در هنگام گفتن دستورات تلسمات مثلا میگن در ساعت مشتری این تلسم رو بنویسید. شاید براتون سوال پیش بیاد اصلا ساعت مشتری یعنی چی؟ یا مثلا این که میگن بخور امروز رو در کنار بخور تلسم بنویسید. ببینید تلسم خودش یه بخور داره، کنار اون بخور یک بخور موکلاشه. یه بخور داره مربوط به ساعتیه که ما داریم تو اون میرسیم، مثلا ساعت مشتری، زحل، قمر، حالا هر چی که هست. و یک بخور هم مربوط به کوکب اون روزه که داره بر اون روز حکم فرمانی میکنه. ما قراره درباره این قضیه تو این ویدیو صحبت کنیم. در اصل می‌خوایم درباره کواکب مهم در تلسمات صحبت کنیم و بگیم که هر کدوم از این کوکب‌ها مربوط به چه روزیه، بر چه روزی داره حکم فرمانی میکنه. در آینده درباره موکلین هر روز و هر ساعت هم و هر حرف ها هم به شما آموزش خواهیم داد. پس داریم درباره کواکب صحبت میکنیم و همچنین بخوراتون. یه نکته خدمتتون عرض کنم، شاید سوال براتون پیش بیاد بخور اصلا چرا نیازه. ببینید عزیزان، شما وقتی یک مهمون یا دعوت میکنید خونه، چیکار میکنید؟ خونه رو تمیز میکنید، میوه میخرید، شیرینی میخرید، خرید میکنید که مهمونتون که اومد بهترین چیزها رو براش بیارید. طبیعتاً شما وقتی مهمون متافیزیکی دعوت میکنید نباید براش غذا تهیه کنید و غذای این موجودات همون بخورات شماست. غذای این موجودات همون دودیه که شما در محیط انجام تلسماتتون ایجاد میکنید هست، چون ها مادی نیستن اما از بو استنشاق میکنن و در اصل مواد غذایشون هست، حالا چه ملک باشه چه هر گونه از اجنه. خب عزیزان، به روی تخته به شما توضیح خواهم داد که داستان کواکب و بخوراتمون به چه شکله. خب عزیزان دل، یه بار دیگه روی تخته من بهتون توضیح میدم همون چیزایی که به صورت شفاهی گفتم. ببینید کواکب مهم در تلسمات، در تلسم نویسی: شنبه کوکب حاکم بر شنبه زحله، یک شنبه کوکب حاکم شمسه، سه شنبه کوکب حاکم قمره، دوشنبه قمره، سه شنبه مریخه، چهارشنبه عطارد، پنجشنبه مشتری و جمعه زهره. مثلا به من میگن بخور طلسم مثلا کافوره، میگیم خب بسیار عالی. بعد میگن روز شنبه بنویس، پس شما باید بدونید که شنبه بخورش چیه کنار اون کافوره. بعد میگیم مثلا میگیم ساعت زحل. زحل چیه؟ زحل مثلا بخورش عود یا لبان ذکره. پس انگار برای اون طلسم من 3 تا بخور باید تهیه کنم. خب گفتم شنبه حاکمش زحله، کوکب حاکم نه موکلش. کوکب حاکم زحله. زحل بخورش عود و لبان ذکره. حالا یا عود یا لبان ذکر رو میتونید دود کنید، نیاز نیست دوتاشو انجام بدید. شمس عود مشک دارچینه، قمر عود دارچینه، مریخ لبان ذکر، عطارد میخک یا صندل سرخ، مشتری عود، زهره اسپند و صندل سفید. حالا هر کدوم که دوست داشتید یکیش هم دود کنید کفایت میکنه. پس عزیزان، داستان از چه قراره؟ میخوام گیج نشید. یک طلسم خودش یک بخوری داره که مربوط به موکلشه و تموم، که توی دستوراتش اومده، کاری به اون نداریم، هر چی که بود. مثلا گفته مشک، خب میگیم مشک بخورش و داستان تمومه. گفته مثلا شده روز یکشنبه انجام بشه، میگیم باشه یکشنبه بخورش مثلا چیه؟ فلان چیزه. چرا اینجا نگفتم بخور روزها رو؟ چون نیاز داره معادنم براتون بگم. مثلا شنبه معدنش سربه، یکشنبه معدنش طلاه. میخوام بگم داستانش از چه قراره. پس الان درباره بخورات اینا صحبت نمیکنم. توی ویدیو بعدی میتونید بخورات روزهای هفته رو هم مشاهده کنید. اما نکته اینه، مثلا اگر گفتن در ساعت شمس، میگید اوکی ساعت شمس گفته عود مشک دارچین. مثلا من تو خونه دارچین رو دارم، خود طلسم بخورش چی بوده؟ مشک بوده، پس مشک رو دود میکنم، دارچینم دود میکنم. مثلا بخور روز یکشنبه هم فلان بخور بوده، اونم دود میکنم که بر مجموع 3 تا بخور خواهد شد. پس عزیزان گیج نشید، 3 تا بخور داریم، یه دونه بخور طلسمه، یه دونه بخور کوکبه که مثلا در ساعت زحل، قمر، مشتری، زهره چی است. ساعت دو نویسی هم بهتون آموزش خواهم داد خیلی ساده. و اینکه بخور روز، اگه چهارشنبه است بخورش چیه، اگه پنجشنبه است بخورش چیه. خب عزیزان یه نکته ریزی هم بهتون بگم که البته حالا دوستان عزیز و همکار هم میگن. ببینید شنبه نحس اکبره، یعنی روز شنبه شما طلسمات مثبت نباید انجام بدید.
یک شنبه سعد اکبره، یعنی یک شنبه بسیار عالیه، هر طلسم مثبت که انجام بخواد تو یک شنبه بسیار جواب میده. دوشنبه سعد اصغره، سعد اما قدرت از یک شنبه کمتره. سه شنبه نحس اصغره. چهارشنبه ممتزجه، یعنی چی؟ خنثیه، یعنی هم طلسمات مثبت جواب میگیرن هم طلسمات منفی جواب میگیرن. پنج شنبه که کوکب حاکمش مشتریه سعد اکبره، جمعه هم سعد اکبره. پس طبیعتا جایی که سعد هست، روزهایی که سعد هست شما طلسمات مثبت رو میتونید انجام بدید و روزهایی که نحس هست، حالا چه اکبر و چه اصغر، با طلسمات منفی انجام بدید یا دست به هیچ عملی نزنید. پس عزیزان کلا یک طلسم، یک وقف یا یک عزیمت، حالا هر چیزی که هست، 3 تا بخور بیشتر نداره. یه بخور خودشه که بر اساس دستور گفته شده، یه بخور ساعت دعانویسی که حالا هر کدوم از اینا میتونه باشه، و یک بخور روزه که بخور روز رو در ویدیو بعدی میتونید نگاه کنید که مثلا شنبه بخورش لادنه، پنجشنبه مثلا فلان بخور رو داره و معادنش رو هم بهتون بگم. ممنون که ما رو همراهی میکنید. یا علی.